سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو می‌خواهیم در مورد این موضوع صحبت بکنیم که اگه مصرف شکر و شیرینیجات رو به مدت 2 هفته قطع کنید چه تغییرات و سلامتی در بدن به وجود میاره. رژیم غذایی بدون قند یا رژیم بدون قندهای اضافه شده به غذاها فواید مفیدی رو برای بدن به همراه داره. نه تنها غذاهای شیرین مانند آبنبات، شیرینیجات و نوشابه و بلکه غذاهای شور مانند سس گوجه فرنگی و ماست کمچرب ممکنه دارای قندهای پنهان باشند. هر نوع شیرینی کننده کالری دار که به غذاها اضافه میشه بخشی از غذاهای شکردار محسوب میشه. طبق دستورالعمل وزارت کشاورزی ایالات متحده، حد بالای مصرف شکر افزوده شده که حدود 10% از کل انرژی دریافتی، یعنی مقدار 50 گرم در روزه که 20 کیلو کالری تولید میکنه و تحقیقات نشان میده که منبع اصلی قندهای افزوده شده مورد استفاده افراد در نوشیدنی‌های شیرین کننده حدود 42%، در انواع چای‌ها 12%، همینطور در محصولات شیرینیجات حدود 11% و در مربا، شربت و قند حدود 7%. با این حال منابع مصرفی شکر میتونه در میان کودکان و نوجوانان هم متفاوت باشه. مطالعه دیگری نشان داد که کاهش 20% در مصرف قندهای افزوده ممکنه شیوع بیماری‌هایی مانند بیماری‌های کبدی، چاقی، دیابت نوع 2 و بیماری عروق کرونل قلب رو کاهش بده. مصرف بیش از حد غذاهای شیرین و نوشیدنی‌های شیرین کننده باعث افزایش وزن و چاقی میشه و در کنار اینها مصرف منظم نوشابه‌های مصنوعی شیرین شده با افزایش خطر وزن و چاقی هم مرتبط بوده. رژیم غذایی سرشار از قند و نشاسته تصفیه شده سطح تریگلیسیرید ناشتا رو افزایش میده و خطر بیماری‌های قلبی عروقی رو بالا میبره. انجمن قلب امریکا کاهش مصرف شکر سفید یعنی تصفیه شده رو برای افراد مضر دانسته و اجتناب از استفاده از فروکتوز به جای ساکاروز رو برای جلوگیری از سطوح بالاتری از گلیسیرید توصیه میکنه. رژیم‌های غذایی سرشار از قندهای آزاد ممکنه تجمع چربی کبد رو افزایش داده و چربی‌های اشباع شده تولید کنند که خطرات قلبی و عروقی رو افزایش بده. بنابراین یک رژیم غذایی بدون قند به جلوگیری از مشکلات قلبی ناشی از سطوح بالای تریگلیسیرید کمک میکنه. وقتی مصرف شکر سفید تصفیه شده را متوقف میکنید این تغییرات در بدن به وجود میاد. اول سلامت کبد رو ارتقا میده. مصرف قند اضافه منجر به تجمع چربی کبد و احتمالاً باعث بیماری کبد چرب غیر الکلی میشه. یک رژیم غذایی بدون قند کم برای افراد مبتلا به چاقی به کاهش استاتوز کبدی و التهاب کمک میکنه و در نهایت سلامت کبد رو ارتقا میده. دوم، از نوسانات خلقی جلوگیری میکنه. مصرف غذاهای شیرین، نوشیدنی‌ها و قندهای افزوده شده باعث مشکلات خلقی و افزایش احتمال اختلالات روانی بیشتر میکنه. مصرف زیاد غذاهای شیرین باعث التهاب مزمن در بدن میشه و باعث تغییراتی در انتقال دهنده‌های عصبی شده و منجر به علائم افسردگی میشه. کاهش مصرف قند از نوسانات خلقی جلوگیری رو کاهش میده. سوم، خطر دیابت نوع 2 رو پایین میاره. رژیم غذایی بدون قند خطر دیابت رو کاهش میده و مصرف مداوم غذاهای شیرین کننده خطر ابتلا به دیابت نوع 2 رو بالا میبره، حتی اگه فرد اضافه وزن نداشته باشه. برای جلوگیری از این خطر میتوان آب میوه‌ها و شیرین کننده های مصنوعی رو از رژیم غذایی خودتون حذف کنید. طبق یک مطالعه مقطعی دیگه هرچه فرد طولانی تر در معرض استفاده از قند قرار بگیره خطر ابتلا به دیابت در او بیشتر میشه. مورد چهارم، سطح فشار خون رو مدیریت میکنه. مصرف زیاد نوشیدنی‌های شیرین شده با قند با سطوح بالاتر فشار خون سیستولیک مرتبطه. در یک مطالعه‌ای که بر روی 810 بزرگسال امریکایی انجام شد، مصرف قند کمتر با کاهش سطح فشار خون سیستولیک و دیاستولیک همراه بود.
با این حال تحقیقات بیشتری برای درک چگونگی تأثیر کاهش مصرف قند بر سطح فشار خون نیاز می باشه. اما چه روش‌هایی وجود داره که میتونیم قند رو از رژیم غذایی خودمون حذف کنیم؟ مورد اول اینه که حذف قند از رژیم غذایی خودتون رو به طور آهسته شروع کنید. به جای حذف کامل قند از رژیم غذایی، مصرف قند خود رو در چند هفته اول محدود کنید. این روش به شما کمک میکنه تا با سبک زندگی جدید کم قند سازگار بشید و هوس قند خودتون رو کاهش بدید و به جای اون میتونید از میوه‌های قندهای طبیعی دار و به جاش میتونید از میوه‌های قنددار طبیعی و فیبردار مانند هندوانه، توت فرنگی، هلو، گرفروت و آووکادو مصرف کنید. مورد دوم اینه که منابع مواد شکری رو از رژیم غذایی خودتون حذف کنید. رژیم غذایی شامل نوشابه‌های گازدار، شکلات، کیک، شیرینی، کلوچه و بستنی هستند. میتونید برچسب‌های مواد غذایی روی بسته‌بندی‌های محصول رو بخونید تا انواع قندها و میزان اون رو شناسایی کنید. سوم اینه که در مواقع استرس و نگرانی از مصرف شیرینیجات پرهیز کنید. در حالی که مصرف شکر هنگام حس غمگین بودن یا استرس داشتن خلق و خوی شما رو به طور موقت بهبود میبخشه، اما در دراز مدت میتونه آسیب بیشتری به همراه داشته باشه. از این رو سعی کنید این عادت رو ترک کنید و گزینه‌های سالمتری مانند آجیل یا میوه رو در رژیم غذایی خودتون جایگزین کنید که سعی کنید غذاهای غلات سبوسدار تصفیه نشده مصرف کنید. غلات‌های سبوسدار به رژیم غذایی خود اضافه کنید تا احساس سیری بلند مدتی داشته باشید و از هوس شیرینی جلوگیری کنه. سبزیجات، میوه‌ها، گوشت بدون چربی، توفو، سویا، غلات و حبوبات فرآوری نشده، همینطور آجیل، دانه‌ها، شیر، پنیر و ماست انتخاب‌های خوبی هستند. همچنین مصرف غذاهای پرچرب و پروتئین بالا ممکنه به جلوگیری از گرسنگی هم کمک کنه. مورد بعدی اینه که سعی کنید ادویه‌جات دیگری رو جایگزین شکر کنید. میتونید شکر رو با طعم‌های دیگری مانند ادویه‌ها، چاشنی‌ها و سایر مواد طبیعی مانند عسل و شیره‌های گیاهی جایگزین کنید تا تنوعی در وعده‌های غذایی خودتون ایجاد کنید. همچنین میتونید شکر رو با چوب دارچین، جوز هندی و هل جایگزین کنید. تغییرات ناگهانی در رژیم غذایی ممکنه علائم ناخوشایندی ایجاد بکنه. ممکنه علائم ترک قند بر اساس میزان مصرف قندی که قبلا مصرف کرده اید رو تجربه کنید. طبق شواهد موجود قند عبارتند از سردرد، سرگیجه، خستگی، هوس خوردن قند و مواد غذایی ناسالم و مشکلات خواب می باشه. این وضعیت ممکنه تا 2 تا 3 هفته طول بکشه و مهمه که بر این علائم غلبه کنید تا با سبک زندگی جدید خود سازگار بشید. هنگامی که این رژیم رو شروع میکنید ممکنه از غذاهای مغذی دیگری مانند قندهای طبیعی برای حفظ انرژی و آرام کردن جوانه‌های چشایی خود استفاده کنید. قبل از شروع این رژیم با یک پزشک یا یک متخصص تغذیه مشورت کنید، به خصوص اگه دارای هر گونه بیماری زمینه‌ای هستید. مسلماً با پیروی از یک رژیم غذایی بدون قند میتونید طعم طبیعی غذای خودتون رو بچشید و در این حال از چندین فواید سلامتی بهره مند بشید. از کمک به کاهش وزن و کاهش خطر بیماری قلب گرفته تا ارتقای سلامت کبد و ثبات خلق و خوی و مزایای رژیم غذایی بدون قند میباشه. حذف شیرینیجات از رژیم غذایی چالش برانگیزه و نیاز به تصمیمات تدریجی، حذف منابع قند و یا یافتن جایگزین‌های مناسب و سالمتری رو داره. بعد از 2 هفته بدون مصرف قند ممکنه احساس خستگی کمتر و انرژی بیشتری رو داشته باشید. کاهش قند سلامت کلی شما رو بهبود بخشیده و یک مطالعه نشان میده که محدود کردن قند کیفیت رژیم غذایی رو بالا میبره. سعی کنید مصرف بیشتر فیبر، کلسیوم، منیزیم، ویتامین B2، فسفر، ویتامین C، پتاسیم و پروتئین رو افزایش بدید.
همینطور قطع مصرف قند باعث کاهش چربی شکم نمیشه، اما در کنار این رژیم شما میتونید همچنین با یک رژیم ورزشی مداوم، تغییرات سبک زندگی سالم برای کاهش چربی شکم اقداماتی رو انجام بدید. زمانبندی ممکنه در بین افراد متفاوت باشه. مطالعه‌ای که بر روی افراد چاق و دارای اضافه وزن انجام شد نشان داد که جایگزینی نوشیدنی‌های کالری با آب یا نوشیدنی‌های رژیمی منجر به کاهش وزن قابل توجهی در طول 6 ماه می شود. کمبود منیزیم باعث میل به قند میشه، زیرا این ماده مغذی به تنظیم سطح قند خون کمک میکنه. دوستان، از شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفاً این ویدیو رو لایک کنید، چون لایک کردن شما باعث میشه افراد بیشتری این ویدیو رو تماشا کنن. همینطور عضو کانال ما بشید و فراموش نکنید گزینه زنگوله رو فعال کنید تا اولین کسی باشید که از ویدیوهای ما دیدن میکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.